آخان تشریف آوردن. وسایل استا لباس آخان بیارید. موز بخورید، شیرینه. ممنون، خودتون میل کنید. چش رئیس. سلام جناب آقا خان. آقا ما خیلی وقت مشتاق دیدار حضرت عالی هستیم. بیایید تا چشممون به جمال شما روشن بشه. آقا خان کمی حال ندارن، رسماً از شما عذرخواهی کردن. چند لحظه تحمل بفرمایید تشریف میارن. خواهش میکنم. دارن خودسازی میکنن. بیری و هزار درد بلا جناب شاپ. راهیه که همه باید بریم. سلام قربان. ما هم همچین خیلی دور نیستیم، بیشتر راه رو اومدیم. باید سوخت و ساخت. این دود نیست شاپور خان، این آه دل که از قلب آتش گرفته ما بیرون میزنه. بله قربان، ملتفتم، راحت باشید. بفرمایید خان. حق دارید تعجب کنید. برای فرار مجبورم سفر الاغ سوار بشم. البته اون زندگی رو هم دوست دارم. بعدی دقت فرمودید؟ بله بعدی
بعدی. بعدی. چراغ رو روشن کنید. چطور بود؟ فوق‌العاده. شما به اندازه یه موزه گنجینه دارید. قصد دارم یواش یواش خودم رو بازنشسته کنم. شما فکر میکنید توان خرید این آثار رو دارید؟ چند؟ به این میگن خریدار حرفه‌ای. مستقیم رفت سر اصل مطلب. آقایون لطفاً اینجا رو خلوت کنید. طبق قرار آدم شما با آدم ما جلوی بانک واسطه تا در صورت اینکه با هم به توافق رسیدیم اقدام کنن. طی یک فقره چک تضمینی پول پرداخت میشه. جنس رو تحویل میگیرن، چک و تحویل آدم شما میدن. با روش ما مشکل ندارید که؟ نه خیر، من قبلا موافقتم رو اعلام کردم. خیلو، میرسیم به اصل مطلب. چند؟ صورت این آخرین پیشنهادم بود. امکان نداری کسی چنین قیمتی به شما بده. به زرس قاطع عرض میکنم به صورت تصمیم با شماست. پیمان، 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 سلام باشه. سلام بسرم. سلام. سلام. سلام خانم دکتر. سلام. سلام مونی خانم. سلام. آقای امیدوار کو؟ آقای امیدوار رو ندیدم. اومد کوهستان به تو درس بده. الو. سلام. بله رسیدم. ولی از پیمان خبری نیست. الو الو، اومده اونجا؟ باشه الان برمیگردم. فعلا. قربان، چک تضمینی صادر شد.
بله متوجهم. قربان، هر وقت جنس رو تحویل گرفتید دستور بدید چک رو تقدیم کنم. همونجا بمون تا بده اطلاع بدم. فقط زمانی که صدای خودم رو شنیدی چک رو تحویل بده. بنده در خدمت هم آقای آقاخان عزیز. صبور باشید. صبورم. مراد. به نظیر بگید دو نفر از آقایون رو واسه تحویل بار ببره. کجا؟ در یه جای خیلی امن. دو نفرتون بدید. چش رئیس. بدلیه. آروم باش. این ترفندها برای رد گم کردنه. کدوم رد؟ چرا نباید فکر کنم که ممکنه تحت نظر پلیس باشم؟ بودید؟ نه. حالا نیروهاتو میبرن سر اجناس اصلی. اگه تحت نظارت پلیس بودیم و میریختن سر گنجهای ما، یک شبه از عرش به فرش میافتادیم. مراد، واسه آقا شربت بیاری. شماره نظیرم واسه من بگی. بفرما آقا خان. آقایون رو ببر سر اجناس اصلی و تحویلشون بده. بعد از اونجا به من زنگ بزن. ببرم. شکشون برطرف شده، نظیر آدمای شاپور میبره سر محل گنج. افراد دستور بده به محض اینکه رسیدن به ما گزارش بدن. همه نیرو هم آماده باش بشن، همشون. ما باید یک دفعه عملیات انجام بدیم. متوجه شدی؟ چشم افسر. جنسار تحویل گرفتی؟
خیلی. الو چک و تحویل. بازش نکن شاب. هرگز فکر نمی کردم یه روزی به دام بیفتم. جواب نمیده. زنگ میخوره یا اشغاله؟ اصلا زنگ نمیخوره. بابا چیه پسر؟ چرا بیعقلی میکنی؟ داد میزنی آدم میترسه. سخره نیفتاده باشه. من میرم بالا. بی عقلی نکن. سخره نباره هم نمیتونه از اون برم بالا. از مسیر اولاغ رو برو. از اون بر. نه سری پیازم نه تهش. تا حالا تو عمرم نه آقا خانو دیدم نه شابور خانو.
شاپور؟ شاپور نه، جناب سرهنگ یوسف نشد. دستور بدید برای آقا نظیر چایی بیارم. چشم بابا. جواب بدم. الو سلام. چی؟ کشتیش؟ کیو کشتم؟ امیدوارو کجا هست؟ الو کجا؟ الو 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 قد کرده فهمید؟ وای از همین میترسیدیم قربان. سلام جان شبان، من شبانم. راستشو بخواین آقا معلم تو جاده گم شده. من مشکوکم، همه جا رو گشتم پیداش نکردم. بیاین به سمت سبزدره، ما رو میبینید. با خانم دکتر و منیر خانم. چشم، خداحافظ. نگفتم رفته شهر؟ واقعا؟ خدا رو شکر. باقیش که یه قطعه گازویل هم نداشت. چرا تلفنش رو جواب نمیده؟ او از بیعقلیشه. شاید هم شارجش تمام شده. شما تشریف ببرین، منم برم دنبال پیمان. شب میرم خونه، شما برید. چیزی دیدی پیمان به ما نمیگی؟ نه خانم، خدا نگهدار. پس ما میریم، مواظب خودت باش. از در راه میری مواظب باش نیفتی.
جناب سرگور. جای چک موتور. بله موتور اینجا توقف کرد. از این برم رفته سمت ارتفاعات رو، از اون بر رفته پایین. یعنی اینجا کشتنش رو بعد جسد گمانگور کردن؟ یا اینجا کشتنش رو بردن جنازه رو یه جای دور، یا اینکه اصلا دزدیدنش رو برای ردگمکنی به نظیر گفتن که کشتنش. احتمال گروگانگیری هم هست، شاید میخوام با آقا خان مبادله بکنم. هر احتمالی وجود داره. ما باید دنبال آدمی بگردیم به اسم تورا. منطقه رو نگردیم؟ چرا، اینجا رو هم بگردیم. دو نفر رو بذارین اینجا رو بگرده، ولی ما باید تورا رو پیدا کنیم. جناب سردار. سلام آقا. سلام. همه دره رو گشتم، فقط اینو پیدا کردم. آفرین بزرگ. اوشی آقا معلمه. بشینید بچه، بشینید. خانم بسیار سنگی با گری و زاری که کار درست میشه. بعد میگم خانم دکتر. حالا چی بریم؟ به مدرمتانی چی بریم؟ اگه جمعونه دستی کنه در سرش یه موری نکنه در. تو دیگه روزن خانو جد. ده. ده. زهر ما رو به الان موقع بر کردنه؟ تا رو کشتی آقا مدیر؟ چی؟ به من یاد داد، من میشم ستار. ستار رفته تلاکو. ستار رفته تلاکو. خونه محرم همون نزدیکی هست، شاید رفته باشه اونجا. تلفن داره؟ شمارهشو ندارم. خب خدا رو شکر. اینکه تلفن نداره؟ نه آقا، از اینکه زنده ایه. بریم خونه محرم. این وقت شب؟ نه خانم، من خودم تو اول صبح میرم دنباله. وضعیت بارون معلوم نیست، جاده چجوریه. شما خیال راست کنار محرم داره حال میکنه، سعی و سالمه. انشالله. خانم مدیر پاشید برید بگیرید بخوابید، خیالتون راحت باشه، حالش خوبه. بفرمایید آقا. بس واسه چی گفتین کشتنش؟ ما استرس گرفت حجت. آقا ما خوابمون نمیبره، تو خوابگاه هم دلمون میگیره. اجازه بدید تا صبح بیدار باشیم با هم دیگه حرف بزنیم. موافقم، منم براتون چای و قهوه درست میکنم. قهوه بهتره، خوابم میپرونه. برای من چایی زحمت بکشید، حالا مگه صبح میشه امشب؟ تشریف بیاری منزل ما، هوا هم داره سرد میشه. مزاحم نباشیم. خواهش میکنم، بفرمایید. بفرمایید بچه ها، بفرمایید. بفرمایید. چایی تو بخورم نزیر. نمیخورم. فکر میکنی تورا رو کجا بتونیم پیدا کنیم؟ معمولا موقع خطر کجا پنهان میشه؟ میره پایین شهر یا توی کوه پناه میگیره؟ توی کوه، ولی کجاشو نمیدونم. سلیم و کریم چی؟ اونا میدونن؟ آقا تورا یه مدتی آدم من بود، هیچی حالیش نمیشه، مثل حیوانه. از اولش هم آدم آقا خان بود. امکان نداره. سلیم و کریم چی؟ اونا که اگه من نبودم از گشنگی مرده بودن. با همه زرنگیت سادگی هم داری، تو را بیشتر از تو با اونا رفیق بود. نه آقا،
اونا باید بختر از این حرفان. یادته چرخ ماشین دکتر عباس رو شل کرده بودم؟ بله. میخواستم منو بکشن. میخواستن دکتر رو بکشن. تو عوضی رفتی تو ماشینش. میدونی کار کی بود؟ نه. همون رفقایی که بهشون میگی خیلی با تو رو راستن. سلیم و کریم به دستور تراب رفته بودن دنبال گنج. نظیر اگه میدونی جای تراب کجاست به ما بگو. چشم بانم شخانم چشم. یه لده اجازه بدید. از من خجالت میکشی نگام نمی کنی یا از غرور شکستت؟ تا حالا گریه تو ندیده بودم. گریه نکن. چیزو باختم. قمار همینه دیگه. قمار که تو زندگی آدم باشه دو روز که برنده ای سرمستی و خدا رو بنده نیستی. ولی وقتی باختی میشه هیچ. همه خود زندگی رو به اسم سنت میزنم. مگه چیزی مانده؟ خانه زندگی در و دیوار نیست. لازم نکرده با این حرفا جبران کنی. ناراحت نباش. از خدا میخوام تو رو ببخشه. ولی خودمو نمیدونم. هیچ وقت از من نخواه تو رو ببخشم نظیر. قلبمو شکستی. هزار تا ترک افتاده توی دلم. نیومدم اینجا این حالتو ببینم. اومدم بگم میستم و بزرگش میکنم. سعی میکنم ازش یه مرد بسازم. امشب شبیه اولین شب دیدار منه. یادت میاد؟ کوبار بود. گفتی بنفشه من عاشق باران کوهیم. اولین دیدار من تو کوبار بود. حالا هم
خوبه؟ داری گریه میکنی؟ ما از این گریه ها زیاد دیدیم. متاسفانه مجرم ها وقتی که گیر میکنن متوجه اشتباهشون میشن. چقدر آه و حسرت دیدیم ما. حیف. حیف که نمیشه چشم آدم ها رو قبل از اینکه ارتکاب جرم کنن باز کردن.